با توجه به ویدیوهای آینده توی این ویدیو میخوام راجع به عملکرد کلی یه موتورخونه صحبت بکنیم. خب ما یه نگاهی به اجزا داشته باشیم. مشعل رو داریم، دیگ یا بویلر رو داریم، پمپ سیرکولاتور رو داریم، لوله های سرد، لوله های گرم، منبع دوجه داره و حالا خود محیط موتورخونه که حتما باید یک پنجره یا ورودی هوا داشته باشه. خب قضیه بدین صورته. مشعل کار تولیدش آتیش رو به عهده داره، یعنی داخل بویلر یا دیگ آتیش میدمه. داخل بویلر یه سری لوله هایی وجود داره. توی این مدل بویلر البته حالا مدل های مختلفی هست، لوله هایی وجود داره که وقتی در مجاورت آتیش قرار میگیرن گرم میشن، گرما رو به آب انتقال میدن، حالا یا به وسیله پمپ سیرکولاتور که مشاهده میکنیم یا به وسیله حالا مسیر بایپس و جریان همرفت. آب گرم به سمت مدار بالایی میاد از لحاظ ارتفاعی و مدار بالایی حالا به چند انشاب مختلف تقسیم میشه. یکی برای حالا شوفاژ ها میره، برای مصرف کننده های دیگه که ما با این کاری نداریم اصلا، و واسه منبع دوجه داره میره. منبع دوجه داره کارش تولید یک کپاسیتور یا یه جرمی هستش که گرما رو تو خودش ذخیره بکنه و آب گرم ما هم از همین منبع چیز میشه، تامین میشه. یعنی منظور از آب گرم همون آب گرمی که برای استحمام و شستشوی ظرف و اینها استفاده میکنیم. آب سرد از اون ور وارد میشه توی جداره داخلی. به این دلیل میگیم بهش دو جداره که دقیقاً دو تا محفظه مختلف داره. یه محفظه داخلی که یه ظرفیت خیلی زیادی داره و یه محفظه بیرونی که فقط یه لایه، یه پوسته ای از آب رو دوره این محفظه داخلی میگردونه. خب پوسته داخلی همون آب گرم مصرفی خونه توش هست. آب سرد از اونور وارد میشه، از اینجا آب گرم به سمت ساختمون میره و حالا آب گرمی که از بویلر گرم شده میاد تو پوسته بیرونی، منبع رو گرم میکنه و پس از اینکه گرماشو داد به سمت لوله های سرد ور میگرده و توسط پمپ سیرکولاتور داخل دیگ میچرخه و این سیکل تکرار میشه. ما اینجا دوتا ترموستات داریم، یکی برای عمل کردن پمپ سیرکولاتور که الان 5 درجه با دمای تنظیم شده اختلاف داره. الان اگه شوفاژ ها خاموش بودن ما اون رو روی 60 درجه میذاشتیم، میبینیم که الان پمپ خاموش شد، دوباره برمیگردن به دمای اصلیش. پمپ روشن شد. اینجا ترموستات رو داریم که وقتی آب سرد میشه مشعل رو روشن میکنه و وقتی مثل الان آب به دمای مورد نظر میرسه مشعل رو خاموش میکنه. و جعبه فیوز ها رو داریم برای پمپ سیرکولاتور، برای پمپ سیرکولاتور ثانویه که این کارش اینه که آب گرم رو پشت لوله ها نگه داره. وقتی آب گرم پشت حالا شیرالات ساختمون سرد میشه، این پمپ آب سرد شده رو از اون پشت میگیره و دوباره به مخزن برمیگردونه و آب گرم جایگزین میشه. حالا من مشعل رو روشن میکنم. الان طبیعتا عمل روشن نمیشه چون ترموستات قطعه. حالا برای اینکه عملکرد مشعل رو ببینیم من ترموستات رو حالا بعد زیاد میکنم. فقط یه توضیح راجع به مشعل بدم. ما اینجا یه رله داریم، حالا اصطلاحاً بهش رله میگن و یعنی یک مدار الکترونیکی هستش که عملکرد مشعل رو کنترل میکنه که کی فن عمل کنه، کی شیربرقی عمل کنه و کی جرقه زن که حالا ما الان نمیتونیم ببینیمش عمل بکنه. ما اینجا ورودی هوا رو داریم، یه دریچه داریم که حالا نسبت به مقداری که تنظیم کردیم باز میشه و ما حالا به وسیله تنظیم شیربرقی و این دریچه میتونیم نسبت گاز و هوا رو تنظیم بکنیم. این پروانه های فن هست الان چون خاموشه ما اینا رو ثابت میبینیم. موتور فن هست، فشار سنج منیفولد که این بخش بخواد باشه و فشار سنج گاز. الان گاز بازه. دما رو من از روی ترموستات حالا زیاد میکنم به صورت موقت که عمل کرده مشعل رو ببینیم. خب الان فن مشعل روشن شد. این 30 ثانیه کار میکنه که هوای داخل دیگ عوض بشه که اگه گاز نسوخته یا دودی داخل دیگ مونده خارج بشه و
اگه گازی هست خطر انفجار موقع جرقه ایجاد نکنه. بعد از این شیربرقی و جرقه زن فعال میشن. بعد حالا 3 ثانیه جرقه زن مدار خارج میشه و شیربرقی خارج کنه. ما الان پروانه فن رو میبینیم که میچرخه و این هم از داخل سایکل است داخل کیس. حالا من چراغ رو اگه خاموش کنم موقع روشن شدن شعله ما میتونیم اون رو ببینیم. و شعله آتیش مشاهده میشه. حالا اگه گاز قطع بشه یا به هر دلیلی فشار هوا قطع بشه توی حالت فالت قرار میگیره و اگه من حتی الان دکمه ریست رو هم فشار بدم حالت فالت رو میتونیم مشاهده کنیم. خب تو حالت فالت شیربرقی بسته میشه که گاز وارد سیستم نشه و چراغ خطا روشن میشه و فن خاموش میشه. حالا من اگه دستم رو دکمه ریست بردارم دوباره سیکل کاری یعنی همون 30 ثانیه کار کردن فن بعد جرقه و تزریق گاز رو خواهیم داشت. اینجا ما یه سوراخی دیگه‌ای داریم که میتونیم آتیش داخل بویلر رو ببینیم و این دریچه باید تو حالت عادی بسته باشه. البته یه ذره دیگه که این مشعل کار بکنه نمیشه به این تیکه فلزی دست زد. و اینجا ما این LED سبز رنگی که داری میبینی صحت آتش رو داره نشون میده، یعنی اینکه الان آتیش داره اون تو دیگ تشکیل میشه، گاز مشتعل میشه و همه چی داره درست کار میکنه. و حالا تو ارتفاعی بالاتر از سطح شوفاژ ها و کلا مدار سیرکوله آب گرم ما منبع انبساط رو داریم که لوله های نازکی که هم از سمت آب سرد و هم از سمت آب گرم به این مخزن میرن و یک لوله پرکن به همراه شناور هم در بالاترین ارتفاع منبع داریم. وقتی حالا آب دچار انقباض و انبساط میشه سطح آب داخل این منبع تغییر میکنه و اگر لازم باشه حتی اگه بیشتر از حجم منبع بخواد منبسط بشه سرریز میکنه و باعث میشه که فشار به لوله های موتورخونه و شوفاژ ها و غیره نیاد و از طرف دیگه اطمینان حاصل میکنه که مدار آب گرم و سرد هیچ وقت خالی نمیمونه و دچار هوا نمیشه و این هم دودکش که دودهای خروجی رو از داخل بویلر یا همون دیگ خارج میکنه.